یعنی وقتی شما شروع میکنید به کار کردن روی خودتون، آدمای اطرافتون تغییر میکنن. یعنی یه عالمه آدم از زندگیتون میره بیرون و احتمالاً خیلی سرتون خلوت میشه از آدمای با افکار نامناسب. شاید مثلا تنها باشید یه مدتی. حالا برای منم اتفاق افتاد، برای خیلی ها اتفاق خواهد افتاد. این دلیلش اینه که داره خبر خوبیه در واقع این تنهایی. خیلی ها مثلا می‌نویسن استاد ما که داریم خودمون کار می‌کنیم خیلی حالمون خوبه، ولی مثلا از همه دور شدیم، از فک و فامیل و دوست و آشنا و اینا. خیلی خوبیم، خیلی حالمون خوبه، فقط می‌خواستیم ببینیم چرا اینجوری شد. این قانونشه. اونایی که کبوتر با کبوتر باز دیگه، اونایی که تو فرکانس شما نیستن از زندگی میرن بیرون و این تنهایی فرصت خوبیه برای اینکه رو خودت بتونی بهتر و بهتر کار کنی. برای اینکه خیلی‌ها مثلا هی دنبال من تعجب می‌کنم، خیلی‌ها مثلا هی توی سایت میگن که آقا ما ارتباط با هم دیگه برقرار کنیم، با بچهای هم فرکانس ارتباط برقرار کنیم، یه دنبال مثلا یه راه میگردن که مثلا ارتباط برقرار کنن با یه آدمای دیگه. من هیچ وقت اینجوری نبودم. بابا خدا اگر این قانونی که داری روش کار میکنی درسته، خودش داره این کارو انجام میده. تو مثلا دنبال چی هستی؟ وقتی که تو فرکانست عوض میشه، خودش آدم مناسب چه بخوای چه نخوای تو فرکانست قرار میگیره، باش برخورد میکنی. اصلا کاری نیست که بخواد به شکل دیگه ای انجام بشه. خب بنابراین اصلا دنبال این صحبت ها نباشید. این صحبت ها رو کسی میزنه که قانون درک نکرد. من هیچ وقت اینجوری فکر نکردم. دو اینکه اگر الان تنهایی چیزی که برای منم اتفاق افتاد و مثلا ارتباطتون خیلی کم شده، خوشحال باشید. قانون داره کار میکنه. نشونه اینه که داره قانون کار میکنه. من یادمه، من چقدر دیگه وقت دارم برای این لایو. من یه زمانی خب مثلا با بچه‌ها خیلی بودیم دیگه، تو تهران که اومده بودم خیلی با بچه‌ها بودیم و خیلی مثلا خوش می‌گذروندیم با سر دوستان و خیلی به هم نزدیک بودیم. بعد من هی که داشتم رو خودم کار می‌کردم، هی احساس می‌کردم که باید برم و خداحافظی کردم ازشون. بعد تو راه داشتم فکر می‌کردم، گفتم چقدر من تغییر کردم، چقدر یه آدم دیگه ای شدم. من قبلا مثلا با این حرفا مثلا کلی حال می‌کردم، الان احساس می‌کنم وقت نمیدم طرف می‌کنم، همش نشستم اونو مسخره کنن، اونو بخندن، پشت سر اون غیبت کنن، پشت سر اون فلان کنن، هی مثلا حرفای بیهوده‌ای که اصلا اون موقع ما کلی حال می‌کردیم باهاشون. ولی واقعا وقتی فکرم عوض شد، وقتی می‌دارم عوض شد، وقتی داشتم رو خودم خیلی بیشتر و بهتر کار می‌کردم، اصلا دیگه اونا رو نمی‌فهمیدمش، اصلا درکشون نمی‌کردم. خب و بعدش همینجوری هی رابطه‌امو کمتر کردم. خود جهانم در واقع این کارو کرد، نه که حالا من باشم. خود دیگه اون آدما دیگه اصلا کلا از زندگی من رفتن بیرون و من یه